سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت در هر کجایی که هستید. امروز میخوایم در مورد دیابت صحبت کنیم و اینکه آیا دیابت قابل بازگشت هست؟ آیا میشه قند خون رو بدون دارو کنترل کرد و درمان کرد و نه داروی شیمیایی استفاده بکنیم و نه داروهای گیاهی؟ با ما همراه باشین. مطالب خیلی خوبی داریم در این ویدیو. حتی اگه شما که دیابت ندارید، برای پیشگیری از دیابت هم براتون مفید خواهد بود. دیابت رو درد بی‌درمان اعلام کردند، در صورتی که به هیچ عنوان اینطوری نیست. من دکتر جاوید هستم با تجربه بیش از 50,000 ویزیتی که داشتم و به شما قول میدم که اگر دستورالعمل‌هایی که میدم رو رعایت بکنید، مثل صدها بیماری که دیابتشون درمان شده شما هم درمان خواهید شد، ولی به شرطی که حوصله کنید و دوره درمانتون رو تکمیل کنید. چون همه فکر میکنن دیابت رو میشه با یک دارو، چه گیاهی چه شیمیایی، درمان کرد. خیر، دارو فقط قند رو موقتاً کاهش میده، ولی درمان به معنی قطع دارو و بدون نیاز به دارو با قند نرمال هست و یک زندگی بدون دارو رو انشالله تجربه بکنید با این روش ها و دستورالعمل ها. ببینید دوستان، بدن انسان قابلیت ریکاوری و ترمیم داره. همونطور که پوست ما وقتی خراش برمیداره، وقتی زخمی، جراحتی برمیداره خودشو بازسازی میکنه، سایر اندام ها هم قابلیت بازسازی و ترمیم دارن. فقط کافیه ما بهش اجازه بدیم، یعنی آنچه نیاز داره برای ترمیم در اختیارش قرار بدیم. اگر پوست دستمون که زخم میشه شما دائما روش اسید بریزید، دائما روش خیس باشه یا اینکه شرایط رشد میکروب ها فراهم باشه، این پوست میبینید که مناسب ترمیم نمیشه. ولی اگه شرایط مناسبی باشه برای ترمیم، این اتفاق خواهد افتاد و ما به تجربه به این موارد رسیدیم که دیابت قابل درمانه و دیابت رو میشه با یک دوره درمانی بین 2 ماه تا 10 ماه کامل درمان کرد، به شرطی که در طی دوران درمان با یه صبر و حوصله این مواردی که میگم خدمتون رعایت بکنید. ما درد بی‌درمان نداریم. تمام دردها قابلیت درمان دارند، به شرطی که ابعاد شخصیتی انسان رو و ابعاد وجودیش رو درک بکنیم و بدونیم انسان فقط یک جسم نیست. انسان روح داره و انسان یک نیروی تدبیرگر عقل داره که میتونه در واقع نظم بده به سیستم فرد و انسان رو تبدیلش بکنه به یک موجود که اشرف مخلوقاته و بهترین موجوده، با شعورترین موجود هست. برای درمان لازمه که ما به همه ابعاد وجودی انسان توجه بکنیم. یعنی چی؟ ببینید، زمانی که کسی یک مشکل فکری داره، زمانی کسی نتونسته با خودش کنار بیاد و مسائل گذشته رو با خودش حمل میکنه، یعنی کینه ای داره، ناراحتی از کسی داره، این ناراحتی رو کنار نمیگذاره و روز به روز با خودش میکشه، این در واقع اثر میذاره روی مغزش و مغز اثر میذاره روی کل هورمون‌های بدن و غدد بدن و در واقع مانع از درمان میشه و خیلی ها معتقدن دیابت در اثر نبخشیدن به وجود میاد، در اثر کینه گرفتن از دیگران به وجود میاد. اینو مد نظر داشته باشید و یکی از نکات توصیه‌ای ما برای بیماران دیابتی، نکته اولمون و مهمترین اصلمون این مورد هست: بخشیدن دیگران. اصل دوم برای درمان دیابت باور به درمان هست. کسانی که میخوان درمان بشن باید باور داشته باشن، نگن دیابت یک بیماری ارثی هست و ما خانواده‌مون دارن. و متاسفانه من مریضی داشتم که مراجعه کرده و گفته که من هنوز دیابت نگرفتم ولی چون خواهرام دیابت دارن من شروع کردم به مصرف قرص‌های قند و این متاسفانه یک
تلقین منفی برای بدن حساب میشه و بدن باور میکنه که تو باید دیابت بگیری و سر این تایم، سر این سن دیابتی خواهی شد، که این یک معضله. تغییر باور و اینکه ما درمان میشیم و یک فکر مثبت داشتن نسبت به درمان اصل مهمی است برای درمان دیابت. اصل سوم برای درمان دیابت امضا کردن آتش بس. یعنی چی؟ یعنی من با خانواده‌ام، من با جامعه‌ام، من با اطرافیان و دوستانم در طی دوره درمان به یه صلحی میرسم. با هیچ کس دعوایی ندارم، چه ذهنی چه قلبی دعوایی ندارم و مشکلی ندارم و همه رو بخشیدم. چرا بخشیدم؟ نه به خاطر اینکه اونها لیاقت بخشش دارند، نه، به خاطر اینکه من لیاقت آرامش رو دارم و من لیاقت درمان رو دارم و من باید برای زندگی بهتر درمان بشم. بنابراین من در طی دوره درمان که عرض کردم خدمتون بین 2 ماه تا 10 ماه زمان میبره، در این مدت آتش بس امضا میکنم. در دل خودم و در ذهن خودم با کسی مشاجره بحثی ندارم و در طی این مدت سعی میکنم زندگی آرامی داشته باشم. به خاطر همین ما حتی توصیه میکنیم به دوستان که در طی دوره درمان برن به مناطق خوش آب و هوا، جاهایی که دوست دارن، مناطق روستایی دور از جدال‌های شهری و تنش‌های شهری، مناطق شلوغ، برن در یک جای خلوتی اگر براشون امکان هست. اگر امکانی نداره اشکالی نداره، در همون فضای زندگی شهری هم امکان پذیر هست این موضوع، چون بیشترش مربوط میشه به قلب انسان و ذهن انسان. بعد اندیشه‌ای و روحی رو من توضیح دادم در قسمت اول صحبت هام. امیدوارم که خوب بهش فکر بکنید و حتی میتونید از روانشناس ها استفاده بکنید برای آرام کردن ذهن خودتون، از راه‌های مختلف استفاده بکنید. میریم سراغ درمان‌های مادی و جسمی. چه غذایی بخوریم و چه داروهایی استفاده بکنیم، چه دمنوش‌هایی استفاده بکنیم و چه چیزهایی رو نخوریم، چون نخوردن هم خیلی مهمه و برای درمان اصل اول و مهمتر اول نخوردنه و بعد خوردن، نه فقط برای دیابت، برای همه بیماری ها. پس اول چه نخوریم دیابتی های محترم، چه چیزی رو نخوریم؟ 1. روغنتون رو باید اصلاح کنید. روغنی که در غذا استفاده میکنید روغنهای صنعتی نباید باشه. منظورمون همین روغنهاییه که کارخانجات تولید میکنن و اکثرش مواد صنعتی هست و اصطلاحاً خوراکی نیست، پارافین هست و یا آغشته به مواد ناخالص هست. روغن مصرفیتون زیتون باشه که بهترین روغن دنیا هست، اونم روغن زیتون بابو، نه بیبو، حتما بابو باشه. یک قطره به غذا اضافه کنید. اون کسانی که دوست ندارن بعد از یک دوره 2 هفته‌ای عادت میکنن به بوی روغن زیتون و بعد میتونن روغن زیتون رو استفاده بکنن. ممنوع بعدی برای دیابتی ها استفاده از غذاهای گوشتی زیاد هست. کسانی که گوشت زیاد مصرف میکنن اینو بدونن در طی دوره درمان گوشت رو باید به حداقل برسونن، فرآورده‌های حیوانی رو باید به حداقل برسونن و بیشتر غذاهاشون گیاهی باشه. یعنی حدود 90% غذاها باید گیاهی باشه و بهتره که بیشترش اکثرش خام باشه و غذاهای حیوانی رو خیلی کم استفاده بکنن که من در این ویدیو یک برنامه غذایی هم به شما خواهم داد. ممنوع بعدی برای دیابتی ها چای سبز و چای سیاه هست. یکی از اثراتی که چای داره روی غده لوزالمعده باعث از کار انداختن سلول های انسولین ساز میشه و این رو ما خیلی در افراد زیاد مشاهده کردیم. کسانی که چای رو حذف میکنن قندشون میاد پایین چون عملکرد لوزالمعده بهتر میشه که جایگزیناش هم به شما خواهم گفت. اگر تا اینجای ویدیو خوشتون اومده محبت بفرمایید و ما رو لایک کنید و چنل ما رو سابسکرایب کنید. ممنوع بعدی در طی دوران درمان شما که بین 2 تا 10 ماه طول میکشه قند و شکر سفید و هر چیزی که توش شکر سفید داره هست، اینم باید ترک بفرمایید. ممنوع بعدی در طی دوران درمان
آرد سفید هست. آرد سفید رو باید حذف کنید و به جاش آرد سبوسدار استفاده بکنید. ممنوع بعدی کلیه محصولات کارخانه‌ای هست که حاوی مواد نگهدارنده هست. انواع سس‌ها، رب‌ها، انواع نوشابه‌ها، انواع مواد صنعتی که در کارخانه‌ها ساخته میشه و غذاهای بی محتوا هست، فست فودها و اینها که خودتون خوب میدونید. ممنوعات رو گفتیم، ملاحظات فکری و اعصاب رو هم گفتیم خدمت شما. حالا بریم سراغ روشی که من به تجربه برای بیش از چند صد بیمار خودم شخصا تست کردم و نتیجه گرفتم و خیلی از بیماران ما با این روش درمان شدن. یک رژیم غذایی مخصوص بیماران دیابتی. موافقید؟ پس بریم. برنامه غذایی که خدمت شما میخوام توضیح بدم شامل صبحانه، نهار و شام هست که میتونید شما تایمش رو تغییر بدید و در زمانهایی که در واقع گرسنه هستید استفاده بکنید. میان وعده و نوشیدنی رو هم خدمت شما خواهم گفت. قبل از اینکه رژیم غذایی رو توضیح بدم خدمت شما و برنامه غذایی که خدمت شما توضیح بدم، برای اینکه روحیه افراد دیابتی بالا بره و حس کنن که قندشون رو خیلی زود میتونن کنترل بکنن، یه نسخه کوتاه و ساده میدم. کسایی که قند بالای 250 و 300 دارن، اینها کلاهک سبز بادمجان رو جدا بکنن، این رو در آب بخیسونن و بعد از مدت 24 ساعت آب اون رو میل بکنن. قندشون حتی اگر 400 هم باشه ظرف مدت 3 روز میاد زیر 150. این برای روحیه افراد خیلی موثره که با روحیه بالا این رژیم رو شروع بکنن. در رژیم غذایی که میخوام خدمت شما توضیح بدم، 2 اصل رو رعایت بفرمایید و بهش توجه بکنید. ما در طب سنتی ایرانی دیابت رو 2 نوع میدونیم. یک دیابت نوع گرم و یک دیابت نوع سرد. دیابت نوع گرم رو اینجوری تشخیص بدید: کسانی که اکثر وقتها احساس گرما دارن، احساس میکنن گرمه، همش میگن در رو باز کنید، پنجره رو باز کنید، کولر روشن کنید، از درون دائم حس گرما دارن. این افراد دیابت گرم دارن. و افرادی هم هستن که این حس گرما رو ندارن و احساس سرما دارن در تن و صورت گر گرفته و سرخی هم ندارن. صورتشون و رنگشون هم در واقع سفید پق هست، یه مقداری مایل به سفید هست صورتشون. اینها دیابت سرد بهشون میگیم. در رژیم غذایی که براتون توضیح میدم، غذاهایی که مزاج گرمتر داره رو باید به افراد دیابت نوع سرد بدیم و غذاهایی که مزاج سرد داره رو به دیابت نوع گرم باید داده بشه. بنابراین من چند نوع غذا رو میگم خدمت شما که انتخابش بر اساس نوع دیابت با خود شماست. دوستان، تأکید میکنم این رژیم غذایی برای بیش از 100 نفر تست شده و یک تجربه ارزشمندی هست و شما با رعایت این رژیم غذایی بعد از 2 هفته آثار مثبتش رو خواهید دید. برای وعده صبحانه میوه‌جات فصل رو مثل خیار، به، سیب، توت فرنگی یا میوه‌جاتی که در فصلش بود، اینها رو رنده بفرمایید و با 1 قاشق عسل که بهتر عسلش کنار باشه، عسل کنار خیلی برای دیابتی ها مناسبه. اگر نبود عسل معمولی ولی طبیعی، 1 قاشق مخلوط کنن و به عنوان یک مربای خام نوش جان بفرمایید. بهتره که بدون نان باشه. اگر افراد دیابتی چربی خون نداشتن، یک نوشیدنی هم کنارش میتونن درست بکنن. این نوشیدنی شامل چند عدد فندق خام و یا بادام خام که بهتر 15 عدد باشه، در مخلوط کن بریزن، 1 قاشق چایخوری عسل، 1 لیوان هم آب، 3 دقیقه در مخلوط کن بزنه و پودرش کنه، شبیه یه شیر میشه، شیر بادام اصطلاحاً مصرف بکنن. این به علاوه اون مربای خامی که خدمت شما گفتم میشه یک صبحانه خیلی مقوی برای افراد دیابتی. صبحانه دوم برای دیابتی ها سویق هست، سویق جو، آرد جو که هم
سبوسش هم همراهش هست تفت خورده، آرد تفت خورده جو. در واقع این رو با 1 قاشق روغن زیتون، 2 قاشق سویق و 1 قاشق عسل و اگه گلاب هم بود بهش اضافه بکنن، خوب هم بزنن و این رو به عنوان یک صبحانه مصرف بکنن. نان جو هم یکی از مواردیه که میتونن در وعده صبحانه استفاده بکنن به همراه میوه‌جاتی مثل انگور، نان سبوسدار به علاوه انگور. این هم صبحانه بعدی هست. توجه داشته باشید در تمام این مواد غذایی که خدمت شما توضیح میدیم، اگر به اندازه استفاده بشه اینها مشکلی برای دیابتی ها به وجود نمیاره و اینجوری نیست که دیابتی ها قند استفاده نکنن، قندهای طبیعی مثل عسل و قند میوه‌جات اگر به اندازه استفاده بشه و با همین سبکی که میگیم پیش برن و یعنی رژیم غذایشون همین هایی باشه که ما میگیم، اینها مشکلی برای افراد ایجاد نخواهد کرد. صبحانه بعدی که دوستان دیابتی میتونن استفاده بکنن سیراب شیردان هست که بهتر گوسفندی باشه و این سیراب شیردان گوسفند حاوی انسولین طبیعی هست و قند رو خیلی خوب پایین میاره. یکی از صبحانه های خوب هست که در کنار یه مقداری نان جو استفاده بکنن، با نان جو. صبحانه بعدی خوراک لوبیای چشم بلبلی هست. لوبیای چشم بلبلی جالب بدونید حاوی انسولین گیاهیه و خودش باعث میشه که قند رو هم کاهش میده و یه غذا هست و هم دوا. خب بریم سراغ چند ناهار خوشمزه برای دیابتی ها که هم غذا هست و هم دوا. ناهار اول یک آشی اسم شما گذاشتیم آش دیابتی. این آش خیلی خوشمزه‌ای هست بدون رشته، آش جو. آشی که 2 واحد جو داره، 1 واحد گندم و از بقیه حبوبات هم 1 واحد میریزید و داخلش سبزی شنبلیله میریزید، چند عدد آلوی بخارا که بهتر آلویی باشه که آفتاب خشک باشه و آلوی گوگردی و زرد رنگ نباشه، آلوی طبیعی باشه و روغن زیتون و کسانی که چربی خون نداشتن 1 عدد پاچه گوسفند. این به عنوان یک آش دیابتی و سوپ دیابتی میتونه یک غذای بسیار خوبی برای افراد دیابتی باشه. ناهار دوم برای دیابتی ها برنج قهوه‌ای هست. برنجی که 1 لایه سبوس روش مونده، یعنی اون تاشی که میدن اصطلاحاً سبوس رو برمیدارن از روی برنج، 1 لایه‌اش رو نگه میدارن و رنگ برنج خیلی سفید نیست و یه مقدار قهوه‌ای هست. جالب بدونید این میخورن قندشون میاد پایین و ما بیماری داشتیم که از جنوب کشور تماس گرفت و 1 کیسه 50 کیلویی از این برنج رو از شمال درخواست داد و براش فرستادم. میگفت من این غذا رو که میخورم قندم میاد پایین، تغذیه هم میشم و سیرم میشم. خیلی غذای جالبی هست. برنج قهوه‌ای یعنی برنجی که 1 لایه سبوس داره. این رو با روغن زیتون استفاده کنید. در کنارش میتونید خورشت‌های گیاهی هم داشته باشید. در طی هفته سعی کنید از خورشت‌های آلو اسفناج استفاده بکنید که توش گوشت نریزید. گفتم بیشتر غذاهای دیابتی ها بهتره که گوشت نداشته باشه. در خصوصاً 15 روز اول این رژیم گوشت رو حذف بفرمایند و اگر که قندشون بالا نبود میتونن هفته 1 بار گوشت استفاده کنن و اگر قندشون بالای 300 هست اینها باید به مدت 1 ماه حذف گوشت انجام بدن. حالا بعضیا خیلی به قولی در واقع میگن بدون گوشت نمیشه زندگی کرد و حتما باید گوشت بخوریم و اینها. توصیه ما به این افراد اینه که از سیراب شیردون استفاده بکنن به جای گوشت و اگر خواستن گوشت استفاده بکنن گوشت ماهی بهتره و هفته 1 بار میتونن استفاده بکنن و اگر هم خواستن گوشت قرمز استفاده بکنن توصیه ما گوشت شتر هست که برای دیابتی ها بهتر از گوشت گوسفنده. گفتم خدمتتون در ماه اول این برنامه غذایی و دوره درمانی بهترین حالت اینه که گوشت استفاده نشه و اگر خیلی اصرار داشتین این گوشتایی که گفتم فقط هفته 1 بار، البته نه اینکه 1 بار شتر 1 بار
گوشت ماهی و یک بار در واقع گوشت های دیگه اینجوری نباشه، فقط یک بار در هفته گوشت یا ماهی و یا شتر. یکی از غذاهای دیگه‌ای که شما میتونید در وعده نهار استفاده بکنید خورشت بامیه هست که در اکثر نقاط کشورهای دنیا این گیاه وجود داره و قند رو کنترل میکنه. کدو سبز و بامیه آبپز بفرمایید، سرخ نکنید و این رو در واقع با روغن زیتون میتونید استفاده بکنید. ناهار بعدی که دیابتی ها میتونن استفاده بکنن کالجوش یا اشکنه کشک، کشکی که در واقع به صورت طبیعی و سنتی باشه، این رو استفاده بکنن و با نان جو بهتره. یعنی نان جو، البته نان جو چون سفت هست بهتره که 50-50، یعنی 50% گندم باشه 50% جو باشه ولی سبوسدار. این برای دیابتی ها یک غذای خوب و رژیمی هست. دوستانی که برنج قهوه‌ای رو در دسترس ندارند میتونن از سبوس برنج استفاده بکنن و داخل غذا برنج که میپزه 2 قاشق سبوس هم بریزن داخل قابلمه. البته ناگفته نمانه این سبوس کار برنج قهوه‌ای رو نمیکنه ولی به از هیچه. اگر موافقید بریم سراغ وعده شام. شام دیابتی ها چی باشه که بهترین گزینه باشه برای اینکه در طی شب که خواب هستن دچار افت قند نشن و چون نوسانات قند دارن دیابتی ها بعضیا افت قند دچار میشن و در واقع دچار اختلالات جسمی خواهند شد. یکی از شام هایی که خیلی ما توصیه میکنیم به افراد یک سالاد هست به نام سالاد مخصوص. این سالاد مخصوص رو خدمت شما میگم، موادشو در دسترستون هم هست، از سبزی فروشی ها و میوه فروشی ها میتونید تهیه بکنید. کاهو، انواع کلم، خیار بوته‌ای، هویج، سیب درختی، جوانه گندم، جوانه یونجه. اگه جوانه های میکس ترکیبی وجود داشت در دسترس بود میتونید بهش اضافه کنید. آب لیمو ترش تازه، 1 قاشق کنجد و روغن زیتون. این رو میریزید و یک سالاد بسیار مقوی، بسیار عالی، خوشمزه خواهید داشت. این سالاد رو در واقع شما باید خوب بجوید و عجله‌ای نکنید، یعنی باید خیلی با حوصله دوستان دیابتی این رو بشینن و خوب بجون، چون اگر خوب نجون ممکنه دچار دلدرد بشن یا سوء هاضمه بشن. خوب جویده بشه یک شام فوق‌العاده عالی هست برای دیابتی ها. توصیه ما اینه که شب در میون این سالاد مخصوص رو استفاده کنید در طول 1 ماه. 1 شب شام دیگه، 1 شب این سالاد مخصوص که خدمت شما گفتیم. و یکی از غذاهایی که هم غذا هست و هم دوا برای دیابتی ها کوکوی شنبلیله هست. شنبلیله یک گیاهیه که برای دیابتی ها خیلی مناسبه. اینو میتونن استفاده بکنن. با تخم مرغ محلی که باشه بهتره، اگر نبود تخم کپ یا تخم بلدرچین باز بهتره، اگر نبود چاره‌ای نبود تخم مرغ معمولی رو بگیرن کم بریزن، کوکو سبزی درست کنن با سبزی شنبلیله، ولی حتما روغنشون در واقع روغن زیتون باشه و حالت آبپز بخارپز بشه، بیشتر روغن کمی استفاده بکنید. این رو به همراه نان جو میتونن به عنوان یک وعده شام مصرف کنن. شام بعدی برای دیابتی ها انگور سبز هست که بهتره یه مقداری هم ترش مزه باشه و اگر بتونن بدون نون استفاده بکنن خیلی خوبه. اگر خیلی تمایل به مصرف نون داشتن نان سبوسدار رو استفاده کنن. شام بعدی برای دیابتی ها خوراک نخود هست. نخود رو بپزن، آبپز کنن با مقداری روغن زیتون و پیاز و باز گفتم بدون نان باشه بهتره. اگر خواستن نان بخورن کمی نان سبوسدار استفاده کنن. خوراک نخود یکی از غذاهایی هست که در واقع کمک میکنه به تقویت جنسی و اکثر کسانی که دیابتی هستن معمولا دچار مشکلات جنسی هستن
و این غذا خیلی بهشون کمک میکنه. حسن رژیم های غذایی که خدمت شما گفتیم اینه که افرادی که باردار هستن در طی دوران بارداری میتونن از این غذاها استفاده کنن بدونی که هیچ گونه عوارضی برای خودشون و جنینشون داشته باشن. چند تا نکته خدمت شما بگم. کسانی که شیر شتر استفاده بکنن به صورت طبیعی انسولین وارد بدنشون میشه و در دوران بارداری خصوصا کسانی که زمینه ارثی دیابت رو در خانواده هاشون دارن، اگر در دوران بارداری شیر شتر استفاده بکنن، اینها هم خودشون ایمن میشن هم بچهشون از مبتلا شدن به دیابت. مورد بعدی استفاده دائمی از کدو سبز، کدو خیاری هست. کسانی که کدو سبز رو در جیره غذایی خودشون قرار میدن و سعی میکنن به صورت یومیه از این گیاه با ارزش استفاده بکنن، قندشون کنترل میشه و دچار دیابت نمیشن و اگر دچار دیابت هم شدن قندشون میاد پایین. اینها مواردی هست که در طول زمان خودشون نشون میده و آرام آرام به سمت درمان پیش میرن. دیابتی های عزیز، روزی 1 ساعت پیاده روی، اگر سختتونه روزی نیم ساعت، اگر سختتونه دیگه 1 ربع حتما پیاده روی که یه مقداری هم تند باشه انجام بدید. 1. دوم، سعی بکنید از دمنوش هایی که میگیم خدمتتون به عنوان جایگزین چای سیاه استفاده بکنید. یکی از دمنوش های خوب برای دیابتی ها دمنوش ترکیبی از دارچین و چای ترش هست که هم دمنوش خوشمزه‌ایه، میتونن استفاده بکنن و به جای قند هم از توت خشک استفاده بکنن. توت خشک یکی از اون مواردیه که خیلی خوبه برای دیابتی ها، حتی شیره توت براشون خوبه. به جای قهوه حتما قهوه خرما استفاده بکنید که از حصه خرما به دست میاد. جالب بدونید این قهوه بسیار با ارزشه، قند خون رو میاره پایین، کلیه ها رو شستشو میده و اگر سنگ کلیه هم داشته باشین برای اونم خیلی مناسبه. از قهوه خرما به جای این قهوه های متداول بازار استفاده بکنید. طرز تهیه قهوه خرما رو در دیسکریپشن براتون دوستان ما خواهند گذاشت و اونهایی هم که خواستن به صورت آماده تهیه بکنن میتونن از طریق سایت خانه احسان این قهوه رو سفارش بدن و براشون ارسال بشه. دفتر ما در عمان هست و دوستانی که در عمان و کشورهای عربی هستن میتونن به راحتی سفارشات خودشون رو داشته باشن در سایت. یک توصیه جالب برای دیابتی ها: از ماساژ کف پا غفلت نکنید. سعی کنید هر روز 5 الی 10 دقیقه کف پاتون رو ماساژ بدید و این باعث کاهش قند خون میشه. حالا از دستگاه‌های ماساژور اگه میتونید استفاده کنید. بعضیا میرن حمام سنگ پا میکشن کف پا، اونم خوبه. یا اینکه یک سری قلب سنگ هایی رو داشته باشید زیر پاتون و بذارید و پاتون رو موقعی که نشستید اینو در واقع پاتون رو روش ماساژ بده. این خیلی کمک میکنه هم به بهبود گردش خون در اندامهای انتهایی و هم به در واقع کنترل قند خون. مورد بعد 2 تا نسخه بهتون میدم. نسخه های جالبیه، برای تجربه شده هست که خیلی با خیال راحت میتونید استفاده بکنید برای کنترل قند خون و کاهش قند خون. نسخه اول رو که گفتم خدمت شما از کلاهک بادمجان استفاده کنید و چند تا کلاهک بادمجان رو در آب بخیسونید و بعد از 24 ساعت آب اون رو میل بکنن. این قند خون رو میاره پایین. نسخه بعد یه ترکیبی هست از میوه به رو 4 عدد به رو بخار پس کنید، بعد این رو بکوبید مثل سیب زمینی که میکوبید قشنگ له که شد. سرکه سیب طبیعی بریزید که روش رو بگیره و این رو بذارید روی گاز که در واقع شروع کنه به جوشیدن. به جوش که رسید، به دمای جوش که رسید خاموش کنید و این رو داخل سرد که شد تو شیشه بذارید داخل یخچال. بعد از هر وعده غذا 1 قاشق از این رو استفاده بکنید. اگر به نبود از کدو سبز یا همون کدو خیاری میتونید به جاش استفاده بکنید. این روش هایی که گفتم خدمتتون کمک میکنه به کاهش قند خون
و اگر ادامه پیدا بکنه و توأم بشه با آرامش اعصاب، میتونه به درمان دائمی و قطعی دیابتی ها منجر بشه. دوستان، قدم اول باور به درمان، آرامش اعصاب که در ابتدای ویدیو اشاره کردیم. یک نکته جالب، دیابتی های محترم، سعی کنید هیچگاه یبوست نداشته باشید. یبوست مانع کاهش قند خون میشه. باید حتما روزی 2 بار اجابت مزاج داشته باشید. برای این کار اگر مشکلی داشتید حتما ویدیوی یبوست ما رو نگاه بکنید، دستورالعمل‌های کافی رو اونجا قرار دادیم. نکته بعدی برای شما دیابتی های عزیز و حتی کسانی که دیابت ندارن اینه که کف پاشون رو، در واقع کفی کفشی که استفاده میکنن پلاستیک نباشه، جنسای پلاستیکی نباشه. و ما محصولی رو در این زمینه توصیه میکنیم به شما به نام کفی کفش نمدی که لایه‌های خیلی ظریف و خیلی جالبی هست، با نمد درست شده و این باعث گردش خون بهتر میشه در کف پا و پا عرق نمیکنه و دچار زخم دیابتی نمیشن. پس بنابراین دیابتی های محترم سعی کنن از هم زیراندازهای نمدی استفاده کنن. کسانی که سنشون بالاتر هست از زیراندازهای نمدی و نخی استفاده کنن و پلاستیکی نباشه که دچار زخم نشن و پاهاشون هم حتما در واقع کفی نمدی استفاده بکنن. و اگر احساس کردید در واقع پا زخمی، جراحتی، چیزی برداشته، خیلی سریع با این ترکیبی که میگم این رو پانسمان کنین. ترکیبی از عسل و سرکه. عسل و سرکه رو مخلوط بکنید و روی ناحیه زخم بزنید. این باعث ترمیم زخم میشه. البته برای زخم دیابتی ها به سایت ما مراجعه بفرمایید و اگر لازم بود میتونید از طریق سایت یک کرم مخصوصی هست که ساخته شده، ترکیبی هست، برای شما در هر نقطه از دنیا هستید ارسال بشه. خیلی خوشحال میشیم که نظراتتون رو در مورد این ویدیو به اشتراک بذارید و بفرمایید که از کدوم کشور هستین و با هم یک تبادل تجربیاتی داشته باشیم. اگر از این ویدیوها خوشتون میاد که تجربیات ما هست و ما از جای کپی نمی کنیم، ما از سایت ها استفاده نمی کنیم و اینها مجربات ما هست، در اثر ویزیت های زیادی که داشتیم اینها رو در واقع در اختیار شما قرار میدیم. چنل ما رو سابسکرایب بفرمایید، به دوستانتون معرفی بکنید و در سایت ما هم میتونید ورود کنید. سایت khaneehsan.com ورود کنید و مشاورین ما اونجا پاسخگوی سوالات شما خواهند بود. خیلی متشکرم. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی با شما خداحافظی میکنم.